Hi my friends, welcome to کوبیده مایتابه‌ای با برنج مخصوص. این تعداد برای 3 نفر. 250 گرم گوشت، نصف قاشق فلفل سیاه، سماق 1 قاشق، نصف قاشق پاپریکا، زردچوبه نصف قاشق، نمک، پیاز 1 عدد، برنج 400 گرم، زعفران دم کرده، 4 تا گوجه، روغن. آموزش زعفران برنج اینجا براتون گذاشتم. ممنونم از اینکه لایکم میکنی، دنبالم میکنی. پیاز رنده شده، فلفل، پاپریکا، زردچوبه، نمک. نمک. بعد از 15 دقیقه اینو برمیگردونیم.